سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. من دیروز یه ویدیویی توی یوتیوب دیدم. یه شخصی در مورد آمریکا داشت نظر میداد. ایشون تقریبا 15 سال 16 سال توی آمریکا زندگی کرده و میگفتش که کشورهای دیگر هم سفر کرده و دیده و میگفتش که خیلی آمریکا بده یا شرایط خیلی خوب نیست برای زندگی، همش باید کار کرد، وضعیت بیمه خوب نیست، وضعیت اینکه حالا مردم اسلحه دارن، بعضی از مناطق توی آمریکا اصلا نمیشه با امنیت رفت، یا مثلا میگو خیابونا همه بزرگ، کسی به کسی کاری نداره، سکوت محض، خونه ها مثل همه. خیلی داشتش چیزای منفیشو میگفت، ولی خب هر جایی یه سری چیزای منفی داره، یه سری چیزای مثبت. منی که الان توی هلند دارم زندگی میکنم، شاید یه سری چیزای منفی و مثبتش توی زندگیم تجربه بشه، ولی خب باید ببینیم که چه کسی با چه شخصیتی، با چه در واقع استانداردهایی برای زندگی کجا براش بهتره. اگرم شما میخواید مهاجرت بکنید، این خیلی مهمه که قبلش قشنگ تحقیق بکنید اون کشوری که میخواید برید توش اصلا مناسب شرایط ذهنی شما، اون استانداردهایی که برای زندگی شما مد نظر دارید و داره یا نه. توی هلندی که من دارم زندگی میکنم، خب یه سری مزایا داره، یه سری معایب. اگر بخوام از مزایاش بگم، خب امکاناتی که برای کسایی که در واقع محدودیت جسمی و حرکتی دارن، امکانات فوق‌العاده است. همه جا مناسب سازی شده و خیلی احترام زیادی به کسایی که در واقع روی ویلچر میشینن یا به نوعی مشکل حرکتی دارن یا حتی مثلا نابینا هستن. همه چی براشون تعبیه شده که یه زندگی راحت و کم دغدغه‌ای رو داشته باشن. ولی از لحاظ مثلا این در نظر بگیرید که یه کسی میخواد مهاجرت بکنه و میخواد مثلا پولدار بشه، اروپا خیلی گزینه خوبی نیست به خاطر سیستمی که برای اقتصادش وجود داره. یعنی اینجا سعی میکنن همه آدما رو با توجه به مسائل مالیاتی همه رو توی یه سطح نگه دارن و از لحاظ مالی شما نمیتونید خیلی پولدار بشید. ولی خب یه جایی مثل آمریکا قطعاً این امکان وجود داره، چون سیستم اونجا سیستم سرمایه‌داریه. ولی خب سیستم اروپا یا حالا همین هلندی که من زندگی میکنم سوسیال دموکرات هستش. یعنی یه جوریه که امکانات رو یه جوری تنظیم میکنن که به همه برسه. یعنی شما اگر مثلا تا 2000 یورو درآمد داشته باشی، یه مبلغی رو به عنوان مالیات از درآمدتون میدی، ولی مثلا این 2000 یورو بشه 3000 یورو یا 4000 یورو یه دفعه تصاعدی، این مبلغ خیلی برای مالیات بیشتر میشه. و خونه ها رو مثلا گزینه دیگه ای که برای ما ایرانی‌ها خیلی گزینه مهمیه خونه است. ببینید الان مثلا من اینجا رو که بهتون نشون بدم، میبینید این خونه ها همه خونه های اصطلاحاً میگن قطاری. خب بعد میاید اینجا میشه به این شکل. اینجا مثلا شهرکیه که تازه ساختنش و خونه ها به این شکله. ولی خب ابعاد خونه ها، مثلا این خونه هایی که میبینید این عرضش همین چند متره، مثلا عرض خونه کلا 5 متره و حالا یه ذره یه راهرویی داره و یه ذره خونه درازه، مثل خونه های ایران نیستش. ولی این خونه هایی که یه ذره نوسازتره، اینا مهندسی ساختش یه جورایی بهتره، اونجوری مثل این خونه های قدیمی که اینا تقریبا 80 سال 70 سال 50 سال تو این مایه رنج سنی هستن. خونه ها خیلی قدیمی هستن. ولی این یکی خونه ها تازه ساخترن و خوش نقشه ترن اصطلاحا. مثلا ما ایرانی ها دوست داریم تو خونه های خیلی بزرگ زندگی بکنیم. وقتی که میایم توی اروپا خونمون قطعا خیلی بزرگ نیستش، چون اینا اصلا کلا برای خودشونم مشکل دارن، برای اسکان، برای افرادی که دنبال خونه هستن، خود هلندیا یا کشورهایی که حالا اروپایی هستن
خیلی مشکل دارن، چون اینجا تراکم جمعیت بسیار بالاست و فضای کمی برای ساخت و ساز هست. و مثلا تصور بکنید توی تهران مثلا یه واحد و 4 طبقه 5 طبقه میسازن میرن بالا، ولی اینجا اصلا به اون شکل نیستش. خونه هایی که در واقع میبینید اکثرا همین شکلیه، یه طبقه است یا نهایت یه خونه دوبلکسه و کمتر خونه ای میبینید که به صورت آپارتمان و چند طبقه هستش، یا مثلا برج کمتر میبینید. توی هلند خیلی کمه. مورد دیگه موردی هستش که مربوط به فرهنگ میشه. فرهنگ ما خیلی متفاوته با فرهنگ کشورهای غربی. ما وقتی که میایم اینجا یه مقداری دچار شوک فرهنگی میشیم و یه سری مسائل برامون اتفاق میفته که شاید عجیبه، چون تا حالا تجربهش نکردیم. از لحاظ اینکه مثلا یه مسئله همجنسگراها هستن، شاید برای ما خیلی عجیبه چون ما توی ایران به اون صورت برامون این قضیه باز نشده، ما نمیتونیم خیلی دید وسیعی داشته باشیم نسبت به این قضیه. ولی خب اینجا شما به وفور میبینید آدمای زیادی، مثلا توی برنامه‌های تلویزیونیشون میبینید که مثلا یه برنامه هستش به اسم First Date، افرادی که بخوان با هم قرار بذارن برای آشنایی و دوستی. توی این برنامه همه جور آدمی میاد و مثلا همجنسگراها هم هستن و تعدادشون هم کم نیست، زیاده و این براشون کاملا یه قضیه حل شده و اوکیه. ولی خب برای ما شاید یه ذره عجیب باشه و این یه جورای شوک فرهنگی برای ما حساب میشه. مورد دیگه ای که هستش اینه که اینجا وقتی کسی مهاجرت میکنه خیلی تنها میشه و مثل ایران نیستش که شما مثلا با یه تلفن دوست و رفیقات جمع بشن و دور هم بشینید و یه گپی بزنید و یه جوجی بزنید اصطلاحاً. اینجوری نیستش. اینجا اکثرا همه تنهان. نه این که بخوایم در نظر بگیریم ما ایرانی‌ها وقتی مهاجرت میکنیم یا هر کسی که مهاجرت میکنه اینجور کشورها تنها میشه، اینا خودشون هم اکثرا تنها، یعنی ارتباطات خانوادگی خیلی اینجا معنایی نداره. خیلی به ندرت میشه خانوادگی رو پیدا کرد که مثلا بچه‌ها سر میزنن به پدر مادراشون و این هم یه تفاوتیه که شاید برای ما وجود داشته باشه و یه ذره عجیب باشه برامون. ولی مورد خوبی که داره از لحاظ فرهنگی به نظر من اینا بسیار از لحاظ فرهنگی خیابونم رد چند ماشین نزنه بدن، از لحاظ فرهنگی بسیار آدمای با فرهنگی هستن، بسیار احترام میذارن و مخصوصا چون من خودم شرایط طوفانشو داره ما رو میبره باد. این هلند بادای خیلی شدیدی میاد، مخصوصا برای ماهایی که در واقع محدودیت جسمی حرکتی داریم احترام بسیار زیادی میذارن و اون مورد مهمیه که ما ایرانی‌ها باید یاد بگیریم که چجوری رفتار بکنیم با کسایی که محدودیت جسمی حرکتی دارن. این خیلی مسئله مهمیه. ما واقعا یه باگ بسیار بزرگی توی فرهنگمون داریم که متاسفانه از دوران کودکی و از توی خانواده به ما یاد داده نشده که ما چجوری باید رفتار بکنیم با افرادی که محدودیت جسمی حرکتی دارن. ولی اینا رو که میبینید بسیار آدمای مطلعی هستن و میدونن، چون از کودکی توی مدارس، توی خانواده، توی تلویزیون بهشون یاد داده شده که چجوری رفتار باید بکنید. خیلی مسائل دیگه هم هستش که بهشون یاد دادن، ولی این موضوع چون من خودم هم باهاش درگیر هستم و یه دغدغه بسیار مهمیه برای زندگی من، این موضوع فرهنگ و داشتن فرهنگ درست و استاندارد، این مسئله بسیار مهمیه که باید واقعا بهش بیشتر پرداخته بشه و باید یاد بگیریم که چجوری برخورد بکنیم و رفتار بکنیم که
افرادی که دارای محدودیت جسمی حرکتی هستن یا اصطلاحاً معلولیت دارن، اینا زندگی پویاتر و بهتری رو داشته باشن. مسئله فرهنگ مسئله بسیار مهمیه که متاسفانه ما خیلی عقبیم نسبت به این کشورهایی که اصطلاحاً کشورهای پیشرفته هستن و این خیلی مهمه که روی مسئله فرهنگ ما بیشتر دقت بکنیم و خودمون به عنوان یه فرد از در واقع عضوی از جامعه تلاش بکنیم برای یادگیری بیشتر و برای بهبود وضعیت فرهنگی خودمون. اگر پدر مادر هستیم به بچه هامون یاد بدیم که چجوری رفتار بکنن با کسایی که محدودیت جسمی حرکتی دارن و خودمون یه جورایی فرهنگ سازی بکنیم برای همدیگه و به همدیگه یاد بدیم هر چیز خوبی رو که در مورد فرهنگ بلدیم. این مواردی بودش که برای من خیلی جلب توجه میکرد و میبینید اینجا چقدر خوبه، بچه ها دارن بازی میکنن و خیلی جالب، یه فضای بازی که همه بچه ها میان و انرژیشون رو تخلیه میکنن، دختر و پسر هم نداره، همه با هم. درم میبینید بازه، اصلا امنیت بسیار بالا، میبینید کسی به کسی کاری نداره و همه به هم احترام میذارن، با آرامش زندگی میکنن و کیفیت داره زندگی. میدونی زندگی خیلی مهمه که با کیفیت باشه. اینا در واقع اون پارامترهاییه که تعیین کننده کیفیت زندگیه و خیلی میتونه تاثیر داشته باشه برای بهتر زیستن هر انسانی که هر جای این دنیا وجود داره و زندگی داره میکنه. مورد دیگه‌ای که بخوام به این ویدیو، چون من برای این ویدیو واقعا سناریوی خاصی رو ننوشتم، اصولا سعی میکنم که یه سناریویی بنویسم که آمادگی داشته باشم در مورد چیزی که میخوام بگم، ولی برای این ویدیو چیزی ننوشتم، برای جورایی کاملا دلی دارم در مورد صحبت میکنم، در مورد چیزایی که توی این 5 سال زندگی کردن توی هلند بهشون رسیدم و تجربه کردم. دوست داشتم که با شما هم در میون بذارم و بهتون یه دیدی از این شرایطی که در واقع توی اینجور کشورها هست بدم که شما شاید براتون مفید باشه. اگر میخواید حالا مهاجرت بکنید، با دید بازتری اون کشوری رو انتخاب بکنید که براتون میتونه بهتر باشه و زندگی در واقع مثبت‌تر و بهتری رو تجربه بکنید و امیدوارم براتون این ویدیو مفید بوده باشه. اگر این ویدیو فکر میکنید خوب بود، حرفایی که زدم براتون مفید بود، لایکش بکنید و اگر سابسکرایب نکردید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید و از کانال من با به اشتراک گذاشتن ویدیوام با دیگران حمایت بکنید. من در رابطه با افرادی که دارای محدودیت جسمی و حرکتی دارن ویدیو سعی میکنم بسازم و با ویدیوام سعی میکنم اطلاع رسانی بکنم و ایجاد انگیزه بکنم برای همه افراد و خصوصا تو زمینه فرهنگ سازی که دغدغه خیلی مهمیه توی زندگی من. همیشه تلاش میکنم که با ویدیوام در مورد اینجور مسائل سعی کنم در مورد فرهنگ سازی هم صحبت بکنم. هر جای این دنیا که هستید براتون بهترین ها رو آرزو میکنم و امیدوارم که اگر میخواید یه مهاجرتی بکنید حتما قبلش تحقیق بکنید و بهترین گزینه رو انتخاب بکنید تا زندگی خیلی بهتری رو تجربه بکنید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم تا ویدیوی دیگه. خداحافظ.